دوستان السلام علیکم. امروز جمعه بود دیگه، یک چند دانه فاتحه بود بروری. خدا مردای بخیر بیامرزه. و یک چند خانوار بعد دل ما بود که در جلسه آصف حسینی برم. بس یک چند خانوار بیخی کلو مرا زنگ زد، بسیار زیاد قدر مجبور معلوم شد و رفتم یک دو دانش را بیله اول گرفتم. یک خانوار که یک دانش کست، یک سیاسه را سه دانه زوزات داره. قدر تفصیل چنا مگم که بس او بیچاره خوش نداره دیگه که وہ کس ورتانا بھی دیا مزدو کے استا ایچی شینجی دیا ناس شوی شینجی ناس خوچی شوی فوت کده امو زمان که شوی فوت کده یک دنه نلغی شی پیدا نشتا بوده زبادو پیدا شتا دیگه فیسا اسکول چرام بازم خیر کنه سن بیم اسکول فیسا اسکول اولاتایشی نسبه میگره دیگه یک دو ماه فیسی اسکول اولاتایشی من دا بدورم ما دادم نلغیش شیر نداره بلدیش شیر ٹیکا کدوم مادما کلو سخته بیخی قدر سخته زن جوانه هیچ چیزی خدا نداره هیچ چیزی خدا یک رشته دار ناس شویشی ناس خودشی اینجاستا از شهرستان هم هسته دیگه کلو مجبوره ما فی الحال مخص کدوم که همو شیر شده ٹیکا کدوم فیس اسکول شده ماده کدوم که سال دیگره از اولاتای تو را مکمل فیس شمیدم ما همیشه پیش شما زارینم که گلگوشیخ توخین مو خمو ترم تبایی دا افغانستان هم بالکل سرمزور شده دا پاکستان هم بالکل گینا ازران منده گینا افسران منده یک خانه دیگه که رفتم او کستا دختر خورا 13 دفعه چیمش اپریشن کرده یورم کلو نشانیش نمگم کارکس از خود خیزت داره 50,000 روپیه فیس اسکول قرض داره که مگه کتابایشی تو خریده داده بودی 4 اولاد مرا کتابا و استیشنریش تو خریده داده بودی البته فیسشی قرض دارم 50,000 فیس اسکول قرض داره و دختر خورا برده کراچی چیم شده باید چند ماه بعد باید ببره بزنج یک تست منه سیزویش مفت میزده رفتو هم دو قد تست 30,000 روپیه خرچ میشه 50,000 هم فیس اسکول اولادایشی هر کس که امی فیس اسکول چرا میدیا ما ادرس اسکول چرا میدم نمبر اسکول چرا میدم بگره دمزو اسکول جمع کنه هر کس کی فیس خود چرا میده بس اگر خود چرا میده ما نمبر چرا میدم اگر مرا دادم بس صرف 30,000 بلده رو علاج دخترش دکاره 50,000 فیس 4 اولاد چیز پورا سال که خود رعایت قاطی اسکول والا رعایت کرده دیگه اینو تر مشکلات دمین ازی قوم قدره من ازرا ازی تکلیفا مردما قدر داره ایگو کس امی مرتکر که دختر خوری علاج منا خودشم نمکلایا کار نمیتنه مشکلات قدر داره و تمام گبایشی تکلیفشی بیخی قدره که ما بگم بس مردم تمام میشناسه بس بیچاره تانه میده دیگر کدام شم که امینا را کمک کدنی بودین قد از ما رابطه کن دار طریقه که کمک کدنی بودین مزمو طریقه را ما شما رو مگم سلامت بشین تمام شد